چند راه بیشتر ندارن. یک راه عمده اونها همین مسئله شیعه و سنی است که بگن جمهوری اسلامی ایران جمهوری شیعه است و او رو در مقابل جامعه بزرگ اهل تسنن قرار بدهند، تعصبات مذهبی، احساسات مذهبی را وارد میدان کنند. این چیز بسیار خطرناک و مهم است و دارن میکنن این کار را. دستهای سیاست بیکار نیستن. ما همه همتمون باید این باشد که این خواست استکباری را خنثی کنیم. همه باید هوشیار باشند. ملت ما، زبدگان ما، مبلغین ما، روحانیون پرتلاش و خدوم ما، مبلغین ما، همه توجه بکنن حرکتی، اظهاری که کمک بکند به این نقشه دشمن از آنها نباید سر بزنیم. وظیفه جامعه تسنن هم همینجور. برادران اهل تسنن هم بدانند نقشه دشمن ایجاد اختلاف است، ایجاد تعصب است، برادرکشی است. به کمتر از برادرکشی هم راضی نمیشوند. اونها هم بایستی بیدار باشند، باید متوجه باشند.